قالب کامنت ها دایرکت ها اینه که کاش اون مهدی شجری قبل بودی، کاش اون موبو نیوز حال و هوای قبلو داشت. و من میگم برادر من، خواهر من، چی مثل قبله که من مثل قبل باشم؟ به کورنر مهدی شجری خوش اومدید. مهدی بنیانگذار موبو نیوزه، رسانه‌ای که توی گوشی موبایل و تک داره فعالیت میکنه. امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد کوزی کورنرش صحبت کنیم. چون کلا من آدم شبم، به نظرم شب خیلی قشنگتر از روزه. ببینیم که رابطش با خلاقیت چیه، چه موقع‌هایی خلاق‌ترین حالت ممکن خودشه. 95% کارهایی که میکنم و تصمیمش رو ساعت 3-4 صبح گرفتم. در مورد پروژه‌های انجام شدهش گپ زدیم، در مورد لیگی که با همکارانش تولید کردن صحبت کردی. یعنی تو به نظر من هنرت اونجایی نشون داده میشه که تو اون زمینه‌ای که داری فعالیت میکنی سعی کنی کلشو بکشی بالا. در مورد نگاهش به زندگی، اینکه چه چیزی داره تشویقش میکنه که ادامه بده صحبت کردی. کل زندگی رنجه، یعنی کلا دنیا چیزی بر پای حال دادن به تو نداره، مسیرش سخته، چی کار کنیم؟ با هم مرور کردیم که چه چیزهایی رو به دست آورده و چه چیزهایی رو هم به واسطه دیده شدن، شنیده شدن و شهرت از دست داده. من خودم وجودم حس میکنم مثلا معنام به یکی دوتا چیز بستگی نداره، به خیلی چیزا بستگی داره. مرور کردیم ببینیم توی زندگی چه هدفی رو دنبال میکنه و مهمترین اصلی که داره کمکش میکنه تا پیش بره چیه. وقتی یه درخت میبینی حال میکنی که داری اینو میبینی و تو وجود داری که داری اینو میبینی. چقدر خفنه این. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جذابه، با من و مهدی شجری همراه باشید. این چیزایی که تو گفتی احساس میکنم که خیلی آدم خفنی هستم من، در حالی که اینجوری نیست. قبل از این که بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، ازت میخوام یوتیوب ما رو حتما سابسکرایب کنی. ما دوست داریم MKBHD رو بیاریم به کوزی کورنر و با هم در مورد فرایند خلاقش گپ بزنیم. هر چقدر چنل ما، پلتفرم ما مخاطب بیشتر داشته باشه، کامیونیتی ما بزرگتر باشه، احتمال اتفاق افتادن این موضوع برام بیشتر میشه. بریم ببینیم با مهدی شجری در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. مهدی، میدونی کیا خلاق ترین حالت ممکن خودتی؟ نصف شب. چرا نصف شب؟ چون ساکت همه جا. ببین کلا من مغزم شبا روشن میشه و هیچ چیزی هم نیستش که نصف شب اذیتش بکنه دیگه. مثلا تو روز مجبورم که با آدما درگیر باشم و درگیری با آدما باعث میشه که بخشی از مغزم فلج شه، اصلا نیست انگار. و من وقتی شب میشه تازه مغزم روشن میشه، یعنی ساعت 12 شب به بعد مغزم من شروع میکنه روشن شدن. ساعت 2-3 دیگه تو بهترین حالت ممکنشه و هیچ چیزی هم نیستش که اذیتش بکنه دیگه. یعنی نه ارتباطی وجود داره، نه سرصدایی وجود داره، هیچ چیزی نیست اذیت بکنه و اون موقع کار میکنه. قشنگ مغزم کار میکنه. یعنی باعث میشه این در دسترس نبودن متمرکزتر بشه. دقیقاً. چون کلا من آدم شبم، به نظرم شب خیلی قشنگتر از روزه و سکوتش، این که همه در دیگه خوابن، دیگه کسی نیست، خودتی، فقط این حال میده به و مغزم شروع میکنه به کار کردن. 95% کارهایی که میکنم و تصمیمش رو ساعت 3-4 صبح گرفتم. کار اجراییه یا کار استراتژی و تصمیم؟ هر چی تو بگی. یعنی کلا مثلا تو روز الان که داریم با هم حرف میزنیم و ساعت 12 تو داری با یکی دیگه صحبت میکنی. اگر مثلا پادکست تو ساعت 3 بعد چیز میکردی اصلا فضا یه جور دیگه بود. یعنی انرژی تمت بالاتر. آره زیاد. من تازه اون موقع روشن میشم. با وقت کار تیمی داری انجام میدی بقیه همین مکافاتم همینه دیگه. ببین من مثلا ساعت 3-4 مغزم شروع میشه، 5-6 دیگه میام که دیگه بشینمش رو زمین، 6-7 میخوابم، بعد چون باید با بقیه هم درگیر باشم 10-11 بیدار میشم دیگه. مثل امروز که 6-7 خوابیدم و 10-11 پا شدم که قرار بود 11 اینجا باشم، شد 12. اشکال نداره هم که اومدی دمت گرم. نوکرتم. خب من وقتی نگاه میکنم توی این 6-7 سال مسیر تو رو دنبال میکنم، مسیر خیلی الهام بخش و جذابیه. اینکه آدم تک نفره یه کاری رو با کمترین تجهیزات ممکن و امکانات
شروع کنه برسه به جایی که الان میلیون ها نفر بشناسنش، 10 میلیون نفر چهرش رو بشناسن، یه دستاوردیه که مختص روزگار امروزه، قرن اخیره. خیلی دوست دارم بدونم چه تبعاتی برات داشته. تبعات یعنی چیزای بد؟ آره. مکافات. از چه بابت؟ از بابت مغز. من مغزم رو گذاشتم زمین. دلیلش هم اینه که سوپر بدون تمرکز شدم. اصلا کلا فعالیت تو سوشال تمرکز رو از آدم میگیره، پرش فکر پیدا میکنی. من اصلا نمیتونم یه خط کتاب بخونم الان. یعنی یه کلمه رو که میخونم میرم کلمه بعدی، کلمه قبلی یادم رفته. حالا یه ذره دارم اغراقش میکنم، ولی پرش فکر به شدت اذیت میکنه آدمو. و از طرفی هم یه سری آدما هستن توی سوشال که فقط پشت گوشیان، چیزایی میگن که شاید بهش فکر نمیکنن که این میتونه چه اثراتی داشته باشه. اون اوایل که واقعا مغزمو خیلی تحت تاثیر قرار میداد، ولی الان دیگه باش کنار اومدم. و آدما مثلا یه سریا هستن که یه چیزایی میگن واقعا میره تو مخت، با اینکه حتی الانم که بعد مثلا 6-7 سال کار کردن، کلی رو خودم کار کردم، بازم مثلا یکی یه چیزی رو مینویسه یه روزمو خراب میکنه. و واسه همین من صبح ترجیحاً اصلا دایرکت ها و کامنت ها رو نمیخونم، چون موقعی که از خواب بیدار میشم اگر یه دونه اینا ببینم که بره تو مخم، کل روزمو از دست دادم. این چیزاییه که بده، ولی خب طبیعتاً چیزای خوبم داره دیگه. از همون آدما، از یه سریای دیگه‌شون یه عشقای آدم میگیره که خیلی لذت بخشه. اون تا بزرگترین آسیبی که سوشال مدیا، نه برای من که مثلا اینجا تو این فضا دارم کار میکنم و بلاگرم وجود داره، به آدم میزنه، به همه آدما. کسی که میاد توی این بازی اسکرول کردنای بی انتها و این اندلس اسکرولا، مغزشو میذاره زمین. من توصیه‌ام اینه که واقعا کنترل بکنن آدما. خب تو الان چطوری خودت بالانس نگه میداری؟ میتونی خروجی و کارم بکنی وقتی که این عدم تمرکزو داری؟ یه چیزی خیلی علمی نیست. خیلی علمی نیست. من سعی میکنم که به صورت تعمدی یا مصنوعی واسه خودم دوپامین ترشح کنم تو مغزم. یعنی مثلا یه کار خیلی کوچیک که انجام میدم خیلی خوشحال میشم بابتش، بعد اینجوری میکنم که مغزم فکر کنه عجب حرکتی زدم، و این دوپامینه باعث میشه که بگم خب ببین من الان از اونا میخوام، پس بذار این کاره رو انجام بدم. یعنی هی میام واسه خودم چیزای کوچیک که باعث شه یه ذره خوشحال بشم میسازم و مصنوعی میبرمش جلو، ولی خب بعضی موقع به صورت طبیعی هم میاد بیرون. اصلا تموم شدن یه کار، دوپامینی که ترشح میکنه خیلی جذابه. من به عشق اون دوپامینه این کارو میکنم. خب وقتی این تکراری بودنه، اگه بگیم تموم شدن یه کار، تولید مثلا یه اپیزود از برنامه‌هات، اینا هم جزء اون تموم شدنه آره. دیگه. خب صدها بار، هزارها بار تجربهش کردی دیگه، کارکرد خودش رو از دست نداده هنوز. نه چقدر جالب. خیلی دوستش دارم این کارو. دلیلش اینه که یه ریواردی هم تو داری دیگه. مثلا ویدیو رو میسازی و به این فکر میکنی که آدما میبینن و حال میکنن باهاش، و مثلا هر کدوم از این ویدیوها که من میسازم میتونه باعث مثلا حال کردن یه بخشی از آدما بشه و میگم ای والله خوبه، اوکی. بعد مثلا یهو ویو میخوره، این باز مثلا یه ریواردیه که باعث میشه که این خیلی چیز نباشه، اذیت هم نکنه، فکر کنم که دیگه اوکی تمومه دیگه، چقدر دیگه میخوام بسازم. ولی بزرگترین داستانی که برای من داره اینه که آدما منو تو خیابون میبینن و بهم میگن آجی من مثلا هر گوشی خریدم ویدیوهای تو رو دیدم، این خیلی بهم حال میده، و من میگم که اوکی بذار اینم بررسی کنم، شاید یکی بخواد اینو بگیره. و یه روز تو خیابون منو میبینه و میگه ای والله مثلا اون ویدیو رو ساختی، من رفتم گوشی رو خریدم و راضیم، دمت گرم. این خودت یه جورایی مسئول هم میدونی در برابر مخاطبات؟ طبیعتاً که این داستان هست. نمیخوام خیلی کلیشش کنم که بگم وای من هدفم مثلا مسئولیتی که برداشتم اینه که مردم رو آگاه کنم و اینا. این بخشی از کار هست، ولی اون حسی که از آدما میگیرم که تونستم مفید باشم براشون خیلی باحاله. و طبیعتاً هر کسی هر کاری میکنه قطعاً یه هدف نداره، چند تا هدف رو پوشش میده و تمام کارا بزرگترین هدفش، یکی از بزرگترین هدفش اینه که پول در بیاد ازش دیگه. منم بیزینسی که دارم، اگر بخوام بگم که هدف من فقط آگاهی مردم و اینا، چرت و پرت محض این جمله. و به مثلا منبع درآمدم فکر میکنم، به این که چجوری میتونم تاثیرگذارتر باشم، فکر میکنم چجوری میتونم
بیشتر دیده بشم، مثلا شهرتم بیشتر بشه، فکر میکنم به این که چجوری میتونم به مردم کمک بکنم، فکر میکنم همه این المانا میشه بیزینسی که من دارم و بابتش مثلا من به خودم جایزه میدم دیگه. مثلا عددی که در میاد باعث میشه که مثلا انگیزه باشه بتونم بیشتر کار کنم، این کار تکراری نشه. یا از اون طرف توی 1 سال اخیر خیلی آدمای بیشتری منو تو خیابون میبینن و میان جلو بام سلام علیک میکنن، عکس میگیرن، این خیلی حال میده بهم. و بارها جلوی مثلا دوستام این اتفاق افتاده و من یه حس باحالی داشتم که ای والله. بعد آدما میان مثلا اکثر کسایی که منو فالو دارن نسل زدن دیگه، مثلا نوجوانا میان یهو میاد منو بغل میکنه، مثلا عشقی که ازشون میگیری یه چیز عجیب غریب خوبیه، اون خودش یه ریوارده. ویویی که اینستاگرام به میده اون یه ریوارده تو مغز من. همه اینا باعث میشه که من بگم اوکی من 6 سال کار کردم بازم میخوام کار بکنم. و فقط یه المان نیست که من بگم اوکی چون این کارو تموم کردم دوپامین تکراری شد. نه. چیو ازت گرفته اینکه هر جا میری میشناسنت؟ چیز خاصی ازم نگرفته، من اوکی ام. یعنی سخت نکرده برات تو مرکز دید بودنه، نمیدونم شناخت؟ نه باحال با نمکه، چون من مثلا چیزی نیستش که ندونن آدما ازم. خودم مثلا یه چنل شخصی دارم، اونجا هم یه پادکست دارم، میشینم همینجوری حرف میزنم با مهمونایی که میان. تقریبا همون چیزی که تو رسانه آدما تو اینستاگرام و یوتیوب و اینا منو دیدن همونم تو خیابون میبینن. مثلا چیز متفاوتی نیستش که بگم وای نکنه اینو الان آدمو ببینن. اوکی دان. مثلا آدمو میبینن. یه شخصیت نمایشیه نبوده که طراحی کرده باشی تو مثلا جلوی دوربینه اون کاراکتر باشی، تو زندگی واقعی نه قطعا اینجوری نیست. فقط یه چیزی که منو اذیت میکنه اینه که بعضی موقع آدمانو میشناسن، بعد چش تو چش میشن باهام، بعد هیچ کاری نمیکنن. بعد من نمیدونم که چی، اصلا میفهمم که طرف منو شناخته ولی نمیدونه که الان مثلا بیاد جلو سلام بده، بیاد جلو عکس بگیره، بیاد جلو فوش بده. بعد همینجوری هی نگام میکنه تو خیابون، بعد من دارم میرم میگم تو رو خدا اینجوری بکن، منم یه سلام بکنم از کنارم رد شیم. این یه ذره اذیت میکنه ولی مابقیش اوکیه، مشکلی نداره. ببین چند تا موضوع گفتی برام جالب شد، چون فکر میکنم توی اونا کار خلاقه میشه انجام داد. حالا یکی این که لحاظ تولید محتوایی که داری چیکار کنی که ارتباط بیشتر و عمیق‌تری با آدم‌ها برقرار کنی، سمت چه موضوعات و چه چیزهایی بری که تأثیر بیشتری روشون بذاری، خودت توی هر کدوم از اونها چجوری اونو طراحی کنی، چجوری اجراش کنی که خروجی تأثیرگذارتر بشه برای مخاطب. اینا رو هم باز توی همون شبا میشینی مثلا پلان میکنی، مینویسی، یا مثلا یه تیم نویسنده‌ای دارید اونا دارن این کار رو انجام میدن؟ ببین ما تیم نویسنده که داریم، منتها مثلا 20% چیزی که از محتواهای من وجود داره رو، محتوایی که خودم میسازم رو تیم محتوا میدن. بچه‌ها کار میکنن روی سایت و روی بقیه پیجا، فعالیت خودشونو دارن. بعضن مثلا ایده ها رو به من میدن، من ازش استفاده میکنم و صرفاً هم اگر چیزی از تیم محتوا بیاد فقط مثلا تایتله، میگه آقا راجع به این قضیه یه محتوا بده و مثلا ایده هایی که میاد تو ذهنم و غالبا خودم میسازم. ویدیوهایی که میبینی معمولا 99.9% همش ایده های خودمه، مثلا اجرا و سبکش و همشو خودم اجرا میکنم. نمیخوام بگم که من خیلی آدم خفنی ام، نه، شاید این نقطه ضعف من باشه حتی. یعنی من چون از اول تنها مثلا این مسیر رو اومدم، تو ذهنمه که اون آدم وقتی ویدیو مثلا ایده میده به درد نمیخوره، اون دیده نمیشه. این شاید نقطه ضعف من باشه. ولی خب دیگه یه ذره خودخواهم هستم دیگه، یه ذره خودخواهم هستم، دوست دارم اون چیزی که خودم میسازم رو منتشرش بکنم. یه اتفاقی که توی مسیر من دارم میبینم و برام خیلی جالبه، توی 1 سال و 2 سال اخیر جنس محتوات رفت سمت ساختارشکنی، رفت سمت این که خلاق‌تر بشه، رفت سمت این که آدم‌ها رو اگر یک بخشی قبلا کامل تمرکز روی این بودش که اینفورماتیو باشه و بهشون داده بدی، حالا سرگرمشون هم بکنی. باید این کارو بکنی، اگر این کارو نکنی اینستاگرام حذفت میکنه. این زمین بازی اینستاگرامه و الگوریتمی که بعد از اضافه شدن ریل و مثلا استقبالی که از ریل شد پیاده شده تو اینستاگرام، باید این کارو بکنی، اگر نکنی باختی. و من سعی کردم که بتونم خودم رو منعطف تغییر بدم توی این فضا
خدا رو شکر جوابم گرفتم. یعنی تقریبا بعد از 1401 که ما 6 ماه کار نکردیم، حدود 6-7 ماه بود که هر چی ویدیو مثل قبل می ساختم اصلا دیده نمیشد، تا اینکه یه لیگ برگزار کردیم. سعی کردیم که دیگه هر ایده ای رو از هر جایی میگیریم بیایم اینو کاستومش بکنیم، مال خودمون بکنیمش، بسازیم و اونجا مثلا تو یه لیگ 16 روزه که 16 تا ویدیو داشت ما تقریبا 40-50 میلیون ویو گرفتیم و بعد اون دیگه دیدم که بله باید تو این بازی باشیم، اگر نباشی حذف میشی. خیلیا بودن من میشناسم که پیجاشون تقریبا مثلا 2 سال پیش با من یکسان با همدیگه می اومدیم بالا، از یه جایی به بعد اونا نتونستن تغییرش بدن. اصلا فکر کنم شما راجع به کوزی کورنر و خلاقیت و اینا میخوای صحبت بکنی، کلا تو این فضا انقدر باید منعطف باشی که همین امروز، همین الان حرف 5 دقیقه پیش خودتو نقص کنی اگر فکر میکنی که درسته. اگر مثلا بخوای تابو داشته باشی توی این سیستم سوشال مدیا حذف میشی، مگر اینکه بخوای واسه خودت مثلا یه مدیومی داشته باشی، یه جایی منتشرش بکنی که بازم تو زمین بازی گوگل و یوتیوب و اینستاگرام و متا و اینا داری کار میکنی. یعنی نمیتونی خودت مثلا یه رسانه‌ای داشته باشی که انقدر در معرض دید آدما باشه. واسه همین باید اون تابوهایی که تو ذهنت هست که نه من چارچوب کارم قطعا همینه، من اگر میام میشینم باید از اول ویدیو تا آخر ویدیو فقط دیتا بدم، اصلا مهم نیستش که ارائهش چجوریه، مهم دیتا محتوا چجوری برسه. محتوا هم مهمه، ولی اگر نتونی خودتو سویچ کنی توی این بازی بیاری اصلا تو دیگه دیده نمیشی، تو حذف میشی. و شاید باگ اینستاگرام باشه، شاید بدی این روزا باشه که تو مثلا شاید میبینی مثلا یه کسی با جنگولک بازی 50 میلیون یه ویدیوش ویو میگیره و تو میگی بابا من این همه دارم محتوا میدم، 400,000 تا ویو خورده، این خیلی کاربردی تره، چرا آدما میرن اونو میبینن؟ و تو نمیتونی بگی چرا آدما میبینن یا چرا اینستاگرام اونو انقدر برده مثلا در معرض دید آدما قرار داده. اگر میتونی باید تو این بازی باشی. حالا اون خودش یه تبعاتی داره که اگر تو همین بازی هم که ما سویچ کردیم اومدیم تو کار خلاقانه، خودش هم تبعات داره، حالا جلوتر خواستی بهت میگم. ولی از اون طرف هم حداقلش اینه که همچنان پویایی و میتونی این کامیونیتی که داری رو بسازی و بزرگترش بکنی. من مهمترین چیزی که دوست دارم الان ورود کنیم بهش کل اون 16 روزه. میخوام بدونم فراینده چجوری بوده، چون هیچ کدوم این هم نبود. یعنی یه جا داره میدوه مهدی دوربین داره میبره استابیلایزر گوشی رو داره چک میکنه، یه جا دیگه داره میره با یه نفر صحبت میکنه میگه گوشی تو چیه الان یعنی این چجوری بود؟ چقدر ببین این حاصل یه پروداکشنتون طول کشید. این حاصل یه همکاری 4 نفره بود. اینجا جایی بود که من واقعا یه بخش زیادی از ایده ها و محتواها رو سپردم به بچه‌ها. من بودم، احسان بندری بود، فامیلیش موسوی ها، تصویر بردارم تو امارات، فرزاد مهردادی بود و صدرا مخملی. ما یه روزی تو خونه نشسته بودیم، صدرا اومد گفتش که حاجی بیا یه لیگ را بندازیم واسه گوشیات، 16 روز گوشی‌ها رو بندازیم رو هم دیگه. من قبلا این کارو کردم. جواب میده. فرزاد مهردادی هم همون موقع آزاد شده بود، اونجا تو دبی توی یه شرکتی کار میکرد که اومده بود بیرون. بعد به فرزاد گفتم، فرزادی هم اومد و گفتش که بزنیم. فرایندش هم اینجوری بود که ما شبا میشستیم ساعت مثلا 9:30 شام سفارش میدادیم، میومد میشستیم ایده ویدیو فردا رو میزدیم و نگو هر روز تولید میکردید؟ هر روز تولید میکردیم، همون روز منتشر میکردیم، نه فردا. صبح ساعت مثلا 6 و 7 و 8 بیدار میشدیم، میرفتیم اجرا تا مثلا 1 و 2 درگیر بودیم. اگر سبک بود، اگر سنگین بود تا 3 4 5 درگیر بودیم. ساعت 3 4 5 می اومدیم ویدیو رو ادیت میزدیم، ساعت 8 و 9 هم منتشر میشد. بعد دوباره 8 و 9 که منتشر میشد یه ساعت استراحت میکردیم، دوباره شام اوردر میدادیم، میشستیم ایده ویدیو فردا و این کلا همینجوری بود. فقط 2 روز بینش فاصله خورد. یه روزش به خاطر این بود که ما میخواستیم بین مرحله مثلا مقدماتی و مرحله سمی فاینال یه فاصله‌ای بندازیم. یه روزش هم به خاطر این بود که یه ایده‌ای داشتیم که باید شب میگرفتیم ویدیوشو، که مجبور بودیم یه روز بینش فاصله بندازیم که فرداش منتشر بشه.
و تقریبا 16 تا ویدیو 18 روز طول کشید دیگه و همون روز میگرفتیم، شبش ایده، روزش اجرا، همون روزم انتشار. چرا این فشار رو به خودتون خریدید؟ حال میداد. آخه اوکی میتونستی مثلا چه میدونم 2 هفته قبل بیای طراحی کنید آروم با ریتم. نه این جواب نمیده. این تو سیستم حداقل من جواب نمیده و میتونم بهت بگم تو اون سیستم دوپامینه که میگفت، اون دوپامینه که خود اینم داره دوپامینه رو بهت میده. ولی یه چیزی هم بگم، تو سیستم اینستاگرام شما اگر بخوای مثلا فعالیت بلاگری داشته باشی باید اینجوری کار کنی. اصلا خود اینستاگرام بهت میگه هر روی ریل بذار، چالنجای خودش هست دیگه، میری اونجا مثلا چالنجاشو پس میکنی بهت اچیومنت میده، میگه آقا مثلا تو 7 روز آینده 7 تا ریل بذار، 7 تا پست بذار. و ما اون موقع این کارو کردیم. دلیلش این بود که الان دیدی دیگه تو اینستاگرام مثلا چالش 30 روز 30 تا ولاگ با عباس، یارو میاد مثلا 30 روز این کار میگه، چالش 15 روز مثلا 2 با نیما، این مثلا داستانا هست. من به خاطر اینکه پیجمو زنده کنم اون کارو کردم و گفتم اوکی من مثلا شده یه ماه هم باشه انقدر پرفشار کار میکنم که اون پیج برگرده، چون همه ویوهای من رو اوردر مثلا 500,000 تا 600,000 تا بود دیگه. حال میداد بهم، یه دونه 1 میلیون بهم میداد. بعد اون دیگه مثلا همه ویدیوام دیگه کف اومد روی 1 میلیون 2 میلیون 3 میلیون 4 میلیون ویو میخورد و ما اون چیزی که میخواستیم بهش رسیدیم. اگر بخواد بره تو بازی زمان و اینا، این دیگه به درد مثلا پیجی مثل من نمیخوره، به درد محتوایی مثل محتوای من نمیخوره، به درد اصلا سبک کاری که شما تو این زمینه میخوای انجام بدی نمیخوره. نمی اومدید مثلا یه چیزی هم ببینید چک کنید برای اینکه الهام بگیرید؟ چرا قشنگ ما اون مقطع افتاده بودیم تو ماتریکس. فرزاد مهردادی که رئیس ماتریکس بود تو اون مقطع میومد میگفت آقا مثلا این ویدیو رو ببین عین این بزنیم. بعد من میگفتم آجی این دیگه خیلی زرده، میگفت نه اینجوری کنیم. بعد یه ذره بازی میکردیم با ایده ها و میرفت جلو دیگه. من یکی از تفریحاتم، یکی از ویدیوهایی که باحال حال کردم تو اون 16 روز اون که بود رپ کردم. خیلی هم یکی از تفریحاتم اینه که آهنگای خواننده ها رو دیس میکنم، یعنی مثلا تکستا رو عوض میکنم رو همون ریتم میخونم. یه شب ساعت مثلا 9:30 بود، ما واسه ویدیو فردا هیچ ایده‌ای نداشتیم. آقا بندر گفتش که موزیکال بزنیم، موزیکال جواب میده. بعد فرزاد گفتش که بابا تکستشو کی بنویسه، اصلا مگه میشه. بعد بندری گفتش که بابا متی مینویسه، مطمئنم مینویسه. صدرا گفتش که نه در نمیاد. بعد اینا گفتم حالا بخوابیم دیگه، یعنی کم آوردم. ولی از اون طرفم مثلا به هم بود که من این کارو میکنم که به این دوتا پوفیوز نشون بدم که من میتونم بنویسم. شب بیدار موندم قشنگ رفت اون بازه مثلا ساعت 2-3 مغزم روشن شد، تکستشو نوشتم. صبحش پا شدیم رفتیم از این AI میایا استفاده کردیم، مثلا رپ از این بیت رپ مپ گرفتیم و یه دونه دوتا موزیک پیدا کردیم انداختیم و دادم یکی از رفیقام که کار میکس و مستر میکرد، گفتم اینو یه جوری برای من بیتشو در بیار و روش خوندم، تموم شد، کار در اومد. ساعت مثلا 6 و 7 ویدیو تموم شد تیکش. از مثلا 2 ساعتم فرزاد نشست موزیک ویدیو تور ادیتش کرد و همون شبم گذاشتیم. اون خیلی بهم حال داد. اصلا فکر نمی‌کردم مثلا این آره به این سرعت و این شکلی ما اینجوری مثلا میسازیم دیگه. من اصلا کاری که کش پیدا بکنه میره تو مخم. مثلا من یه بچهای فروش دفترم، مثلا یه پروژه هست یه ماه داره پیگیری میکنه از یه پروژه، اگر بیشتر از 2-3 روز بگذره دیگه تمومه تو مغزم و وقتی میخوام پیادهش بکنم روحمو میفروشم، انگار اصلا ازم یه چیزی کنده شده. اگر که مثلا همون موقع بچسبونم بهش پیادهش بکنم کارم شده، ولی اگه بیفته تو زمان دیگه نمیتونم کارش بکنم و موقعی که میخواد پیاده بشه به بیشترین حد ممکن به آسیب میزنه. واقعا مثل یه اره توی چشمم. چیه مشکلش چیه که اگه طولانی بشه؟ ببین مثل از اینایی که زیاد درگیر میشه، مثل درخت هی پروبال میدم. مثلا یه ایده میزنم بعد میرم جلو میگم خب اینو اینجوری میگیریم، بعد میره بعد میگم اولش خوب نیست. بعد فکر کن کل مسیری که رفتم به خاطر جمله اولی که میخواستم تو محتواش بذارم نابود میشه، میام یه جای دیگه اولش اینو بگیم، بعد میره نه اینجاش گم شد، اینجا از دستم در رفت، ولش کن، دوباره مسیر دیگه. انقدر اذیتم میکنه. اورسینک میشی په. او زیاد کاری که سریع باشه رو هستمش.
و به نظرم هم جواب میده. یعنی تقریبا میتونم بگم که به این تجربه رسیدم که بتونم یه کاریو سریع اونجوری که باید پیاده بکنم. یعنی منو به اینجا رسوندن، خودم نمیخواستم اینجا باشم. خب الان یه سوالی پیش میاد، وقتی تو ذهنت انقدر بازیگوشه، شیطونه، دوست نداری حتی متمرکز بشی، چجوری تونستی پس 6 سال 7 سال یه چیزی رو ادامه بدی؟ دوستش دارم دیگه. گفتم به چند تا ویژگی دیگه، همون 5-6 تایی که گفتم بهت، هر کدومش یه مقطعی ضعیف میشه اون یکی ها میکشنش دیگه. ببین ما مثلا تقریبا 1402 6 ماه اولش هیچ پولی در نمی آوردیم و من مثلا 20 نفر 30 نفر نیرو داشتم که باید حقوق اینا رو هم میدادیم دیگه و خیلی عددی که پول در میومد کم بود، ولی من میگفتم که حیفه، این مثلا کامیونیتی جالبه، جذابه. و جالبه که مثلا همین الان مردم انقدر بهم میگن عوض شدی، من دوست دارم سرمو بکوبم تو دیوار. یعنی قالب کامنت ها، دایرکت ها اینه که کاش اون مهدی شجری قبل بودی، کاش اون موبو نیوز حال و هوای قبلو داشت. و من میگم برادر من، خواهر من، چی مثل قبله که من مثل قبل باشم؟ یعنی اون موقعی که فعالیت میکردیم حداقل اینستاگرام فیلتر نبود، اون آدمه میتونست ویدیو منو با کیفیت ببینه، میتونست منو صاف ببینه. من تو دبی ویدیو میذارم، بعد همیشه با ادیتورم درگیر اینم که حاجی این رندرش چرا انقدر بی کیفیته. اومدم ایران، بهترین اینترنت و بهترین وی پی ان رو زدم، دیدم من تارم. پیام دادم به بندری، گفتم احسان بابا ما داریم چی کار میکنیم؟ این همه زور میزنیم ویدیو مثلا کوالیتیش بالا باشه، اینجا با بهترین اینترنت نمیشه درست ببینیش. بعد آدمه میگه تو چرا فرق کردی؟ خب همه چی فرق کرده. و توی این مقطع مثلا 6-7 سال منم سعی کردم مثلا هر موقع یه جایی میلنگید، الان مثلا کامیونیتی یه ذره داره اذیتم میکنه، هی میگه تو عوض شدی، هی میگه مثلا کاش متی قبلی بودی. من میگفتم، میگم بابا بی خیال، ولی دوست دارم که بهشون ثابت کنم که ببین بازم همون بازیه. آخه تو، من نمیخوام حالا خیلی تخصصیش کنم حرفای امروزمون، تو بازار موبایلم که میبینی به فنا رفته، یعنی به فناش دادن. یعنی اون حوزه‌ای که من داشتم کار میکردم نابود شده. الان نفسای آخرشه، یعنی هر لحظه ممکنه دیگه مثل بازار لوازم خانگی، بازار خودرو، بازار موبایل هم به چخ بره. یعنی ما مجبوریم که یه سری گوشی ایرانی داشته باشیم، وایسیم تو صف ثبت نام بکنیم، بریم به زور یه گوشی رو بهمون بدن که دست در نکنه، تهش هم مثلا زندگیمون که دیگه حالا تو بازی. این همه تغییره. بعد اون آدم میاد میگه تو مثل قبل نیستی. چیکار کنم؟ مثلا بپرم اینجا مثلا عمو قنات بازی در بیارم؟ نمیشه. اون انرژی، اون شادی دیگه تو جامعه نیست که من بخوام مثل قبل باشم. بعد اصلا هر آدمی، نمیدونم دلم پر بود رفتم اینجا، اصلا بحثای تو این نبود. هر آدمی وقتی سنش میره بالا، خب ذهنش هم تغییر میکنه دیگه. تو دیگه 21 ساله نیستی دیگه، اینو دیگه نمیپذیرن. 27 ساله دیگه، اینو نمیپذیرن که آقا من اون موقعی که شروع کردم 24-5 سالم بود، الان 30 سالمه. من 3 ماه دیگه میرم تو بحران 30 سالگی. حالا بحران که ندارم ولی خب تو هم تغییر کردی. تو 14 سالت بود منو فالو کردی، الان 20 سالته. دنبال چی اصلا؟ مگه میشه آدم مثلا تغییر نکنه؟ و این 6-7 ساله هم چالش‌های مختلف داشته که هر موقعی از مقطعی از زمان من با یه چیزی خودمو کشوندم بهش دیگه. خب الان اینطوری برگشتی گفتیم، از ذهنم رفت سمت این که تو الان وابسته به اینترنت، بیزنست، کار، تمام فعالیت هایی که داری انجام میدی وابسته به کامیونیتی ایرانیه. اگر یک جایی توی این مسیر یک چیزی بلنگه تمام، یعنی ممکنه همه چی هوا بشه. شد دیگه، ما تجربهشو داشتیم دیگه. خب ترسناک نیست این جریان برات؟ نه ترسناک نیست. یعنی تو تصور کن مثلا 3 سال دیگه یا یه اتفاق بیفته همه اینا رو بخوای بذاری کنار، اوکی؟ چرا راه دور میری؟ 3 ماه دیگه این احتمال وجود داره این اتفاق بیفته. همینطوری داری میگی یا نه؟ احتمالش وجود داره. ببین کلا تو ایران تو بیشتر از یه هفته نمیتونی برنامه‌ریزی کنی. خیلی جدی دارم بهت میگم. و تو اگه مثلا پلن کنی که 3 سال میخوای این کارو بکنی، کوتاه بیا. من از سال 1400 میدونستم که هر لحظه ممکنه که دیگه این بیزینس وجود نداشته باشه. از سال 98 میدونستم. واو. من یه ویدیو دارم روی
اینستاگرامم واسه همون سال 98 آبان 98 که اینترنت رو قطع کردن. اینترنت که وصل شد یه ویدیو گذاشتم. اون ویدیو رو حالا بعدا میتونی بری ببینی. از همون موقع دیگه من فهمیدم آقا هر لحظه امکان داره این دکمه رو بزنن و این کاری که من دارم میکنم دیگه بی معنی باشه. دیگه اصلا نیست دیگه، کجا میخوام فعالیت کنم. ولی خب چیکار میشه کرد؟ تو مثلا بگو من چیکار کنم؟ من اصلا نمیترسم از این قضیه، چون استرس بهت نمیده؟ به هیچ عنوان. واقعا نمیده یا عادت کردی؟ نه اون اوایل میگم از 98 به بعد دیگه من با این قضیه اوکی بودم که آقا هر لحظه ممکنه این اتفاق بیفته و اصلا هم بهم استرس نمیده. فقط قصه‌شو میخورم که حیف مردم واقعا که ته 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 سرگرمی الان اومده توی یه اینستاگرامی که بخوای بهش دسترسی داشته باشی 1000 تا VPN رو باید دور بزنی و همینم احتمال داره که دیگه اون دکمه‌شو بزنن دیگه نتونی داشته باشیش. از بابت خودم که سال 401 دیگه اون 6 ماه دوم سال همه چیز مشخص، من 6 ماه بیکار بودم، هیچ کاری نمی‌کردم. دوپامینه رو کجا میگرفتی؟ از عرق. جدی؟ خب الان من یه سوال کلی‌تر، الان اگه بخوای در مورد سلامت روانت صحبت کنی اوضاع چجوریه؟ خوبی؟ من ردیفم. چون اینطور که دارم متوجه میشم هر شب به خاطر اینکه شبا ذهنت درگیرتره دوست داری اون موقع متمرکزتر کار کنی، از اون ور اوکی ساعت 11 صبح هم بخوای کارو استارت بزنی بالاخره بخوای 7-8 ساعت دوباره کار کنی، بعد این فشارهای این مدلی، تیمای مختلف، مجموعهای مختلف، بعد از اون ور پاشدی از ایران هم خارج شدی، همه امکانات و هر چیزی هم که ساخته بودی اینجا مونده، یه بخش جدید اون ور اضافه شده، 1000 تا مشکل و دردسر و فشار رو داری تحمل می‌کنی. حاجی چی قشنگ، چرا اسمش میذاری مشکل؟ خیلی قشنگی که. خب همه اینا برای من استرساه. آخه خب مثلا این کارا رو نکنم چیکار کنم؟ مثلا میگی چه اتفاق چیکار میشه کرد؟ من با این قضیه اوکی ام و اصلا لذت میبرم از این قضیه. چالش به من حال میده، اصلا بیشترین میزان انرژی و شاد بودنم از همین قضیه است. یعنی هیچ چیز دیگه بهم تو زندگی و تو دنیا انقدر نمیتونه حال بده که کار کردن و چالشش بهم حال میده. شعار نمیدم ولی حاجی مثلا من سفر خیلی بهم حال میده. عاشق اینم که برم سفرهای مختلف و لذت ببرم، ولی وقتی مثلا بیشتر از 10 روز میشه یه سفر تکراری میشه دیگه تمومم. مغزم میگه آقا من میخوام برگردم سر کار، من نمیتونم، من میخوام برم کار کنم. سفر تفریحی اصلا برم عشق و حال کنم و بیشتر از 1 هفته 10 روز میمونم میگم بابا من میخوام برم کار کنم، اینجوری حال نمیده. و خب آخه میدونی چیه؟ اولا که اینو بگم کل زندگی رنجه، یعنی کلا دنیا چیزی بر پای حال دادن به تو نداره. حالا تو باید با خودت حال کنی دیگه. هر کسی هم به یه چیزی دست میزنه. ما هم از اون بچگی عشق کار بودیم، یعنی عشق پول بودیم، می‌خواستیم پول در بیاریم چون نداشتیم مثلا پولی که اون چیزایی که دوست داریم و داشته باشیم. گفتیم آقا چی کار کنیم؟ خودمون میریم کار میکنیم. مسیرش سخته، چی کار کنیم؟ خودمون رو مثلا بزنیم تو در و دیوار، مثلا ناله کنیم. به هر حال باید یه کاری بکنیم. و این کارم مثلا از بچگی رو ما نشسته و الان هم حال میده. همین امروز اگر اینترنت رو قطع کنن من از 5 تا روش دیگه حداقل میتونم زندگیمو بچرخونم. مثلا توی این مقطع انقدر کارهای مختلف کردم، اینجوری نیست که مثلا اینترنت قطع شد من بگم خب من دیگه تمومم، من مردم. حتی اگر کار دیگه ای هم بلد نباشم، اگر اینترنت قطع بشه و بیزینس الانم از دست بدم، بازم زندگی جریان داره، اون میره جلو. من چیکار کنم؟ باشینم قصه اینو بخورم که وای اگر قطع بشه چیکار کنم؟ قطع شد یه کاریش میکنم دیگه، زندگیه دیگه. اون میره جلو، منم با خودش میبره. مگه میتونی جلو مثلا گذر زمانو بگیری؟ پس برای چی الکی استرسش داشته باشم؟ تا موقعی که میتونم ویدیو میسازم، حال میکنم با کامیونیتیم، پول در میارم، بیزینسمو گنده میکنم. قطع بشه سعی میکنم که اولش پیشگیری بکنم. مثلا ما یه سایت داریم، مثلا روزانه اولوش 100,000 تا یوزر یونیک اون سایت ما رو میبینن و میگم خب اوکی مثلا تو اون سایت خودش منبع درآمدیه. ما مثلا موبایل ادیشن داریم، یه سری محصول آوردیم داریم میفروشیم، اونم بیزینس واسه خودش بیزینس خوبیه، شبکه فروش داریم درست میکنیم که بره جلو. آلترناتیو دارم براش، ولی خب اینجوری نیست که بگم وای خدایا 0 و 100 باهاش برخورد نمی‌کنی.
میره دیگه. قشنگ یه سبد در طراحی کردی، روش‌های مختلف، محصولات مختلف، داری موازی پیش میبری. اون موازی ها میره، ولی خب ببین اصل قضیه من همون بحث اینستاگرام و یوتیوب خودمه دیگه، اون موبو نیوز، و اونم همین امروز اگر قطع بشه برای من که خیلی تازگی هم داره، چون 2 سال نگذشته هنوز. حاجی من 6 ماه هیچ کاری نمی‌کردم تو زندگی، افتاده بودم. تویی که ورکوهولیکی، انقدر کار کردنه داره بهت انرژی میده. اوکی 6 ماه هم لذت میبریم دیگه، کار نمی‌کنیم، سعی می‌کنیم لذت دیگر رو بچشیم. تو بخشای دیگه زندگی چه مدلیه؟ اگه کار انقدر پررنگه اجازه میده تجربیات دیگه هم داشته باشی؟ چون داری مثال میزنی برای تفریح سفر رفتم انرژیمو کشیده به جای اینکه تازه انرژی. نه انرژیمو نکشیده، بیشتر از یه مقطعی نمیتونم بمونم. فکر کنم همه آدما همین جوری باشن. تو وقتی مثلا یه سری عادت‌ها داری، یه سری رفتارا داری، نمیتونی مثلا یهو ازش بکنی. که ما هم مثلا سفر میرفتیم، عشق و حال سنگین، یعنی ته عشق و حالو میکردیم، هر کاری که میتونستی تو اون سفر بکنی و من میکردم و لذت تمام میبردم. بعد دیگه تموم میشد دیگه، میگفتم خب اوکی اینو یه بار تجربهش کردم، بازم اگر بشه مثلا 2 سال دیگه هم میام تجربهش میکنم، ولی خب الان که دیگه همین 2 رو پیش انجامش دادم، چرا دوباره برام انجامش بدم؟ تموم که میشه خب میگم اوکی دیگه چیکار کنم. ولی تو کار همش درگیره، این میکشونت اینور میبره تو اونور، یه چیز جدید پیش میاد، میدونی هی باید مثلا چالش‌ها رو حل بکنی، یه سری کارا میکنی، یه سری دستاورد به دست میاری، ای میبره جلو، حال میده دیگه، هیچ موقع تکراری نمیشه. چیزی که من بیرون دارم میبینم، مسیری که داری طی میکنی، حالا تو هم رشد اینستاگرام هم یوتیوب، کاملا ارگانیکه. چرا نمیای با هزینه مارکتینگ براش یه ذره اینو جلوتر ببری؟ چرا نمیای سعی کنی بری سمت این که مخاطبای غیر فارسی رو اضافه کنی؟ چون امکاناتشو داری دیگه. ببین راجع به مارکتینگ صحبت کنم. اول بیزینسی که من دارم یه بیزینس کامیونیتی بیسه. تو باید فن بیس داشته باشی و فن هم با تبلیغ نمیاد. یعنی من مثلا مارکت کنم که مثلا این بیزینس هم گنده تر بشه، توی بخشای دیگهش میکنم و روی مثلا من خودم رو دارم صحبت میکنم، اون پیج اینستاگرام موبو نیوز و چنلش، و این روش مارکتینگ نمیشینه و اصلا معنی نداره. تو ریلا گفتم یه سری تبعات داره، یه سری عواقب داره، ریل میلیونی گرفتن. بزرگترین مشکلی که میتونه برات به وجود بیاره اینه که آدما تو رو دیدن ولی فن تو نیستن. یارو مثلا اومده تو اسکرول، به هیچ عنوان خوب نیست. واسه بیزینس من خوب نیست. چرا؟ چون من باید فن داشته باشم، من باید کامیونیتی داشته باشم. یارو منو تو مثلا ریلا اسکرول کنه ببینه، منو دیده، ویو پیجم مثلا 6 میلیون ویو، 5 میلیون ویو، ولی یارو مثلا نمیدونه من چیم، کیم، کجام، چی کار میکنم. ویدیو رو دیده ایول دمش گرم باحاله، شاید حتی فالو هم بکنه، ولی با من ارتباط نمیگیره و به درد من نمیخوره. بزرگترین لطمه این که این ریلا میتونه به آدم بزنه، ویوهای میلیونی، همینه که آدمه تو رو تو اسکرولا دیده، ویو هم انداخته، بهت هم حال داده، ولی اون آدمه شاید انقدر هم به درد تو نخوره، اون ویو شاید انقدر هم به درد تو نخوره. واسه همین از یه جایی به بعد من دیگه اون کلکایی که میکردم که ویدیو وایرال بشه رو یه ذره کنترلش کردم. گفتم نه، بذار مثلا ویدیو 2 میلیون ویو بخوره، ولی آدمه که میبینه بیاد درگیر من بشه، بیاد بگه منو ببینه، مثلا بره 10 تا پست دیگه‌مو ببینه، استوریامو ببینه، بگه چه باحال، فالو میکنمش، استوریای فردامو ببینه، پس فردامو ببینه، بیاد درگیر قضیه من بشه. وگرنه مثلا 10 میلیون 15 میلیون ویو که مثلا تو رو یه بار تو مثلا ریل دیده، ایول باحال، شیرم بکنه، به نظر من خیلی مضر میتونه باشه واسه بیزینسی مثل من. واسه مثلا یه کسی که آنلاین شاپ داره میتونه خوب باشه، چون یارو هوسی یه چیزی رو میبینه، بعد میگه چه باحال، بذار برم سفارش بدم، چه محصول جالبیه، خریدشو میکنه و تمام. ولی من این که باید کامیونیتی بسازم، باید فن بیس داشته باشم، خیلی به دردم نمیخوره این بازی. میدونی تو ذهنم چی بود؟ داشتم به این فکر کردم اوکی، تو وقتی که تمام تمرکزت روی تک بلاگر محسوب میشی، محصولی که داری ریویو میکنی همه جای دنیا وجود داره. خب بعد از اون ور تو میتونی بری با تبلیغات کاری کنی که تو سرچ ها ویدیوت بیاد بالاتر، مثلا روی یوتیوب به مخاطب غیر فارسی زبان هم بتونی
اون نظر خودت رو انتقال بدی، تاثیرگذاری که میخوای داشته باشی. این خودش دوباره یه چالشه. آدمایی که این کارو میکنن و فن بیس دارن الان آلردی خیلی زیادن. درسته. یعنی من اون موقعی که تو ایران این کارو شروع کردم تقریبا میتونم بگم کسی نبود و من اومدم یه مسیری رو شروع کردم، رفتم جلو و اوکی دان، حالم داد، یه کامیونیتی ساختم، همه چی اوکی بود. الان اگر بخوام برم مثلا تو دنیا کار بکنم چند تا چالش هست. یکی این که یه سری آدما هستن که انقدر فن بیس قوی دارن، همیشه اون چی میگن، همون تاپینگ کیک. آره اون اصل قضیه رو میخورن، یعنی بازی مال اوناست و من هیچ موقع نمیتونم با اونا رقابت بکنم. اگر بخوام مثلا خلاقیت به خرج بدم، مثلا کاری یارو منو نمیشناسه، بعد بخوام به چه زبونی صحبت بکنم، انگلیسی بسازم، فارسی بسازم، عربی بسازم، به چه زبونی صحبت کنم، بعد آدم نمیتونه ارتباط بگیرم. اگر من بخوام تأثیر بذارم، اول باید برسم به اون جایگاهی که یارو ازم تأثیر بگیره دیگه. یعنی باید یه سری کارا انجام بشه که برسه بگه ادمش کم، این به خاطر اینکه این همون پسر است که به من این چیزا رو یاد داد، این چیزا رو گفت، حرفش درست بود، دمش کم، اینو میگه بخریم، من میرم میخرم. ولی خب توی دنیا مثلا این داستان نمیتونه اتفاق بیفته. چالش بعدی اینه که اصلا رفتار خرید آدم‌ها خارج از ایران خیلی متفاوته. بازاری که خارج از ایران وجود داره خیلی متفاوته. شما تو مثلا هر جای دنیا یه گوشی میخوای بخری، میری اپل استور یا میری مثلا اون اپراتوری که داری، یا آقا یه دونه آیفون برای من قسطی کن، من روی قبض اینترنتم پول آیفونم هم میدم، یا یه دونه سامسونگ برای من قسطی کن، من 12 ماهه مثلا خرید بکنم. یا نه مثلا میخواد شیائومی بخره، اصلا دنبال این بازی‌ها نیست، یارو یا میره اپل استور یا میره سامسونگ. اوکی حالا چیکار کنم؟ شیائومیه و ازاله میرم اینو میخرم دیگه. من که نمیتونم سامسونگ بخرم، ولی شیائومیه، مثلا ردمی نوت 13 پرو با چه میدونم پوکو X6 انقدر برام فرقی نداره، بعد یکیشو برام چیکار استفاده کنم. آدما واقعا تو دنیا اینجوریان، یعنی خیلی رفتار خریدشون با ایران متفاوته. از بابت همین فعالیت کردن توی مثلا بازار بین‌المللی باید توی بازی دیگه باشه. اصلا تو این حوزه خیلی نمیشه کار کرد باشه. قلقلکت نمیده؟ نه حقیقت، چون همین یه دونه بچه‌ای که زایدین بسه. چون من خودم دنبال اونم، یعنی دوست دارم مخاطب غیر فارسی زبان داشته باشم، دوست دارم کوزی کورنر مثلا تبدیل کنم به پادکست بین‌المللی. چه میدونم، برای مثال مثلا دوست دارم MKBHD رو بیارم بشینم باهاش در مورد آره آدما که این چیزا رو خیلی دوست دارن و برو که این کارو بکنی، یعنی سنگین دنبالش باش. ولی واسه من دیگه نه. من قبل پادکستم بهت گفتم، قبل اینکه رکوردو بزنیم، من یه ذره‌ام خسته شدم از این فضا دیگه. 6-7 ساله تو میگی داری میری جلو و انرژی هم داری، ولی خب یه سری جاها میگم اوکی بسه، یعنی این اتفاقا هم میفته. ولی خب میگم باز دوباره یکی از اون 4-5 تا یک کدومشون منو میکشه میبره جلو، میگه حالا یه ذره دیگه برو جلو. من دیگه برم توی یه کامیونیتی دیگه از اول شروع کنم، مارکت کنم، برندینگ کنم، بازی، محتوا، فلان، ولم حوصله‌اش دیگه نداری. هم میزنم توی زمین دیگه ای که از بغل همین به دست اومده. میرم مثلا تو دنیا یه کار دیگه ای میکنم مرتبط با همین کاری که الان دارم، ولی خودم دیگه درگیر محتواش و دیگه مخم نمیکشه. ببین یه زمانی من واقعا میرفتم پست‌ها رو، لایک‌ها رو، کامنت‌ها رو، اینا رو میدیدم، میشمردم، ویوها رو میدیدم، اینسایت‌ها رو میدیدم، چقدر آدم از کجا اومده، چقدر سر این ویدیو منو فالو کرده فلان. الان دیگه میگم اوکی دان، محتوا اگه به درد بخوره آدمو میبینن استفاده میکنن، به دردم نخوره باش خوب برخورد نمیکنن و ردش میکنن میره. میگیری چی میگم؟ حالا تلاشم اینه که محتوا به درد بخور بسازم، ولی دیگه مثلا این سایت که از کجا اومدن، چی جوری اومدن، چقدر دیدن، کجا رفتن، اینا رو دیگه چک نمیکنم. حتی اون ارتباط عمیقی هم که قبلا داشتی با همه اینها الان یه ذره با عدد و رقما، با آدما ارتباط رو دارم، تو دایرکت جواب میدم، کل میکنم، فوش میدم، دعوام. مثلا یارو اومده به من فوش خار مادر میده، اولین وایس هم اینم، یه فوش میدم، بعد میگم الان با هم برابریم، حالا میخوای بیا با هم صحبت کنیم. بعد من این کارو میکنم. من خیلی مثلا با آدما ارتباط میگیرم، مثلا یکی میاد یه انتقاد میکنه، میگه همه پیجت شده تبلیغ، بعد مثلا 1 دقیقه بهش وایس میدم که میگم بیا 10 تا پست قبلیمون رو با هم دیگه بررسی بکنی.
بعد دونه دونه بهش میگم این ویدیو این بود، این ویدیو این بود، این ویدیو تبلیغ بود، این یکی ویدیو این بود. بعد یارو میگه حاجی فکر نمی‌کردم جواب بدی، دمت گرم. یعنی میاد یه چیزی میگه که منو عصبی بکنه که مثلا جوابشو بدم، بعد که جوابشو میدم میگه فکر نمی‌کردم جوابمو بدی، دمت گرم. میگم بابا خب یه چیز خوب بنویس جوابتو بدم. آره این من کلکلامو دارم، یعنی با آدما ارتباط دارم. تو وقتی بخوای مثلا توی کامیونیتی جدید این فعالیتو شروع بکنی باید با عدد و رقمش درگیر بشی که آقا این محتوا انقدر مثلا لینک کلیک داشته، مثلا فلان کرده، تامنیلش این بوده، کاورش این بوده، فلان بوده، انقدر کلیک کردن روش، انقدر مثلا واچ تایم داشته. ولم کن حاجی دیگه، من برم توی کامیونیتی دیگه از صفر دوباره اینا رو چیز کنم. تو برو ولی من نمیام. الان بزرگترین ترسی که داری چیه؟ سوسک. نه من از سوسک نمیترسم. اگه چیزی بود قطعا تا الان میومد. من از حیوونا میترسم. همیشه بچگی میترسیدم. میدونی قصه چیه؟ وقتی دارم اینطوری نگاه میکنم که یه نفر رابطش با کارش این جنسی شده، بعد از اون طرف خودش یه اعتیادی هم نسبت به این فعالیت بالا و جنب و جوش زیاد داره، دوست دارم بدونم چی پشتش هست. اون 5 تا رو داریم ها، ولی یه چیزی هست که داره باز تو رو هل میده سمت ادامه دادنه. مثلا فکر میکنی اگر اون فعالیت رو انجام ندی زندگیت بی‌معنی میشه؟ یه ترس اونطوری مثلا توی وجودت هست که آمادت میکنه، حاضرت میکنه؟ به هیچ عنوان. من از بی‌معنی شدن زندگیم اصلا نمیترسم. یه مدتی بی‌معنی میشه بعد دوباره معنی پیدا میشه. چیزی که منو میکشونه چند تا المان مختلفه که یه بخش زیادش از بچگی شکل گرفته. یعنی من اینجوری بزرگ شدم، مثلا مدرسه‌ای که رفتم، خانواده‌ای که داشتم، اینا همه رو من تأثیر گذاشته دیگه. و یه بخش دیگه ایشم به خاطر 1-2 سال اخیره که میگم اوکی این زندگیه که هست، اینم داره میره، ها من چیکار کنم این تو؟ بالاخره باید یه حرکتی بکنم دیگه. میتونم تو تعریفت از خودت چیه تو این زندگیه که اینطوریه؟ حال کنم، لذت ببرم، از هر چیزی که میتونم لذت ببرم. الان یعنی داری لذت میبری؟ هنوز نرسیدم به اون جایی که از هر چیزی که میبینم لذت ببرم، ولی دوست دارم که برسم به این بازی. چرا لذت اینقدر برات مهمه؟ برای اینکه وجود آدم مهمه. یه پادکستی گوش میدادم و پیشنهاد میکنم که آدما با تمرکز گوش بدن، پادکست رواق. و من از موقعی که اونو گوش دادم دارم سعی میکنم که تو فلسفه اگزیستانسیال فکر کنم و زندگی کنم. و وقتی وجود تو مهمترین دارایی توه باید ازش لذت ببری. حالا اینکه چی باعث میشه من کار بکنم و اینا حاجی هزاران دلیل داشته. من بچه بودم میخواستم گوشی بخرم، بابام بهم پول نداده. این از تو ناخودآگاه من شکل گرفته که الان خودآگاه شد دیگه. مثال دارم میزنم. اوکی من باید پول در بیارم. خب اوکی پول در بیارم. چجوری پول در بیارم؟ رفتم مثلا مارکتینگ کثیف کردم، رفتم بازاریابی کثیف کردم، نقل بردم مثلا تو مغازه می‌خواستم پرزنت کنم بفروشم. از این کارو کردم تا اینکه مثلا یادم اینو تو قم این کارو کردم. آره تا این مسیر رو مثلا طی کردم اومدم به هر حال باعث شده که مثلا یه سری توانایی به دست بیارم که الان حال میده بهم کار کردنه. پس دمت گرم که اون 6 ماه رو تونستی ادامه بدی. بلای سر اون موقع نه باحال بود، اون موقع با نمک بود. یعنی کارهایی که میکردم کارهای با نمکی بود. تو بچگی هم انقدر انرژیت بالا بود، انقدر فعالیتت زیاد بود؟ آره من کلا آدم فعالی بودم و حال میکنم با خودم، چون خیلی زندگی کردم، حس میکنم خیلی زندگی کردم. البته نه خیلی زندگی کردم. من بچه که بودم انواع و اقسام ورزشایی که تو بگی و توش حکم قهرمانی دارم. بعد مثلا فوتسال بازی میکردم تو تیم ملی امید، بعد ساز میزدم تو موسیقی بودم، عشق کردم باهاش، کار کردم، کارهای مختلف انجام دادم، سفر رفتم زیاد، حال کردم. یعنی واقعا لذت بردم. یادته چی قلقلکت میداد که اونطوری باشی تو بچگی؟ آره کرم قهرمانی. من
یه مریضیه فکر میکنم، دوست دارم همه چی رو تا تهش برم، یا یه چیزی رو شروع نمیکنم، شروع کنم میرم که به تهش برسم. واسه همین مثلا یه ما رفتم باشگاه بعد ولش کردم، چون نمیتونستم وقت و زمانشو و تمرکزشو نداشتم که صدمو روش بذارم، چون درگیر کار بودم. یه سری مثلا باشگاه و اینا، خود باشگاه مثلا 1 ساعت و نیم 2 ساعت میری تمرین، ولی وقت خوابتو درست کنی، بعد غذاتو درست کنی، این دوتا رو نمیتونستم درست کنم. گفتم فعلا به اون این گوشه یه 6 ماه بهم وقت بده، میام پیشت، چون اون حس خوبه رو ازش گرفتم که بدنمو بسازم. ولی اون موقعی که بچه بودم، مثلا از 12 سالگی ساز زدن رو شروع کردم. اولین چیز این بود که تو آموزشگاه مثلا از هم خفن‌تر بشم، بعد مثلا تو گروهمون خفن‌ترین نوازنده بشم، بعد مثلا همینجوری برم بالا. دوست داشتم مثلا همه چی رو خفن‌ترینش باشم. اصلا اینکه دلایلی که موبو نیوز رشد کرد این بود که من حس رقابت داشتم. من مثلا اون موقعی که شروع کردم بلاگر تو این فضا خیلی نبود، ولی خب مثلا یه سری سایت‌ها و پیج‌ها و رسانه‌ها بودن که فالووراشون از من بیشتر بود، سابسکرایبرشون تو یوتیوب هم من بیشتر بود و من تارگت می‌ذاشتم. میگفتم اول تو رو رد می‌کنم، بعد اون مثلا یکی دیگه بود میگفتم حالا تو رو رد می‌کنم. انقدر رفتم جلو. بعد از یه مدت دیگه اونقدی آتش کار کردن نداشتم تو موبو نیوز. دلیلش این بود که کسی بالاتر از من نبود. من میگفتم آقا من باید یکی باشه برم ردش کنم. الان نیست، خب اوکی دیگه میشینیم هستیم. این کار برای خودت چیه؟ یه حس رقابتی دارم. یعنی یه رقابتی که قبلا با دیگری داشتی و الان با خود امروزت داری. ببین من واسه خودم رقیب میسازم. من توی یه سری از مواقع واسه خودم رقیب میسازم. یعنی انقدر یه چیزی و یه کسی رو گنده میکنم که حاجی خالی نباشه، بیاد با هم رقابت کنیم. اینجوری حال نمیده. اگه من بخوام فعالیت بکنم که چه میدونم واسه خودم باشم، این برو بابا ولم کن، واسه دل خودم چیه، بیاد بزنیم همدیگه رو پاره کنیم تو مسیر، این به من حال میده. ببین رقابت در عین رفاقت ها، در عین دوست داشتن. رقابت کثیف نیستش. نه. یارو نمیخوای بزنی قلقم کنی. خب اینجا برای من یه سوالی پیش میاد. تا یه جایی به بعد روی همکاری های مشترک هم سرمایه گذاری کردی، شروع کردی کارهای مشترک با آدمای دیگه انجام دادن. دلیلش همون بازی بود. یعنی رقابت خستت کرده بود؟ نه دلیلش این بود که آدما بیان رقابت کنیم با هم. آها، یعنی اونجا هم با این ذهنیت که من میخواستم رقیب جدید برای خودت بتراشی. آره. چقدر جالب. من اینو خیلی دوست دارم. من اصلا کار بدون رقابت اصلا هیچ کاری نمیتونم بکنم. خب او آدمی که دوست داره تکی نصف شب کار کنه بعد بیاد حالا بره توی کار چند نفر و گروهی، اینو چجوری تعادل ایجاد میکنی؟ نمیری سمت این که مثلا ایده من باشه، حرف من باشه؟ نه من اوایل اینجوری بودم ولی الان اینجوری نیستم. الان دیگه مثلا دست بچه‌ها خیلی بازه، میگم هر کاری دوست دارید بکنید. چجوری به این پختگی رسیدی؟ چون ببین پختگی نیست اسمش. چرا پختگی دیگه. ببین یه کسی که دوران کودکی خودش دنبال مثلا قهرمان شدنه بوده، برای همین همه ورزش‌ها رو داشته میرفته، بعد توی بزرگسالی هم وقتی کار استارت زده همیشه یه رقیبی رو جلوش میذاشته، هی میرفته، چون اون رقیبه به جای اینکه ترس ایجاد کنه موتیویتش داشته میکرده که بیشتر تلاش کنه، بیشتر زمان بذاره، بیشتر انرژی بذاره. بعد به جایی میرسه که به قول خودت نفر اول شده بودی دیگه هیچ کسی نبود رقابت کنه. حالا میاد میگه رقیبام هم بیارم بالا که زمین بازیه کلن بزرگتر بشه. آره همون حس رقابت هست دیگه. من خسته میشم. یعنی انقدر رون دوپامینه رو احتیاج داری. آخه فایده نداره. مثلا من وایسم یه جایی مثلا واسه خودم کار بکنم، حال نمیده. یعنی تو به نظر من هنرت اونجایی نشون داده میشه که تو اون زمینه‌ای که داری فعالیت میکنی سعی کنی کلشو بکشی بالا. و اگر من بخوام مثلا خودمو فقط گنده بکنم تو هر زمینه‌ای، چجوری میتونم مثال بزنم برات؟ فکر کن تو محل خودتون بهترین بازیکن فوتبال باشی، چه فایده داره؟ موقعی خفن میشه که کل محلتون رو گنده بکنی، تیمو برداری ببری مثلا مسابقات استانی، اونجا قهرمان شی. ببین ما واقعا توی این زمینه مثلا موبایل نداشتیم بلاگر و اصلا نبودن آدما، اصلا انقدر محتوا نبود. به خاطر همین تو میرفتی علایالدین، میرفتی چارسو، میرفتی بازار موبایل، این گوشی رو اندازه 3 برابرشو میکردن تو پاچت. و از موقعی که آدما فهمیدن که محتوا وجود داره، بیان
یاد بگیرن این گوشی نره تو پاچش، یارو تو بازار موبایل میشینه محتوا میسازه که حواستون باشه نکنن تو پاچت. میگیری چی میگم؟ این کلش وقتی کل بازی اصلا کل حوزه مثلا اگه بیاد بالا اون موقع من یه کاری کردم، وگرنه اینکه من فالوورم به جای 2 میلیون باشه 10 میلیون برم اون بالا، خب چه فایده داره؟ واسه همین میگم آقا بذار مثلا آدمای دیگه هم بیان، این هر چقدر گنده تر بشه اثرگذاری بیشتر میشه. منم بیشتر ور میدارم از این بازی، چه از نظر فن بیسی، چه از نظر مالی، چه از نظر چه میدونم هر چی. این تاثیرگذار بودنه چه چیزهایی غیر از دوپامینه بهت میده؟ نمیخوام مثلا شعاریش کنم حاجی، چیز خاصی نمیده بهم، حال میده. من خودم از یه جایی به بعد رفتم سمت اینکه بتونم موثر باشم، به خاطر اینکه احساس معنا تو وجود خودم ایجاد میکرد. نه من تو احساس معنا تو وجود خودم پیدا نمیکنم. من وجودم به مثلا تاثیرگذاریم بسته نیست. ببین به نظر من خودم وجودم حس میکنم مثلا معنام به یکی دوتا چیز بستگی نداره، به خیلی چیزا بستگی داره و هر کدومش بلنگه میرم از بقیه ذره ساپورتش میکنم دوباره تا اون برگرده. ساری راحت باش، من خودم میام. چون آدما فرهنگمون دیدی چه مدلی هن دیگه، به جایی که میرسن میشن شماره یک اون بازیه دیگه، براشون اهمیت پیدا نمیکنه که حتی زمین بازی رو بخوام بزرگتر کنن، بخوان کل کامیونیتی رو رشد بدن، تازه شروع میکنن رقیباشون هم هی زدن از دور خارج کردن. مثلا همین ماجرایی که حالا هست، اپل برای چی نباید وارد بشه، حتی قاچاق بشه، رجیستر بشه، و ببینی که ته اون کسی که داره سامسونگ رو میاره به کی وصله که نمیخواد رقیب داشته باشه دیگه. آره دیگه. ببین تو وقتی به خودت باور داشته باشی، خودتو قبول داشته باشی، از رقابت نمیترسی. الان دارن گوشه بومی تولید میکنن، یارو میدونه داره آشغال میاره، میدونه داره آشغال تولید میکنه، میدونه که این جنس هیچ سهم بازاری نمیتونه به صورت عادی بگیره، مجبور میشه چیکار کنه؟ بره واردات اپل و سامسونگ و شیائومی و اینا رو ببنده. اونا رو مگه بستن؟ اونا هم به زودی احتمالش هست که بسته بشه. و بگه خب اوکی بیاید حالا ببینید این چه گوشیه، این خیلی گوشی خفنیه. چون تو خب به خودت باور نداری. حالا من مثلا شدم مثلا نفر اول این حوزه، یه نفر بیاد من رد شه، من خودمو قبول دارم، من دوباره ازش رد میشم، اون از من رد شه، من رد میشم. کلکله بیشتر حال میده تا اینکه مثلا اگر میتونی رقابت کنی، اگر وجود رقابت کردن رو نداری، اون موقع است که مثلا هی سیخ میزنی به بقیه، هی مثلا میگی که آقا من خفنم، بقیه رو ببندیم، اینو تخریب کنم، اونو فلان کنم، در حالی که در اولین کاری که داری میکنی اینه که خودت داری تخریب میکنی. هر چقدر بازی این کیک هر چقدر گنده تر بشه سهم من بیشتره، برای چی نکنم این کارو؟ کاش هممون این مدلی به بازی فکر میکردیم. ببین اذیتم میکنه بعضی موقع. ببین اون حس رقابته که بهت میگم خیلی هم بعضی موقع چیز شیرینی نیست، بعضی موقع هرس میخورم، میگم آجی نکنه کم بیارم، نباید کم بیارم، وای اینجا عقب افتادم. بعضی موقع روحمو واقعا اذیت میکنه، ولی خب اون حال میده، اون باعث میشه مثلا صبح که بیدار میشم بگم میرم که این حرکت رو بزنم. ببین یه چیز جالبی ها، یه نویسنده‌ای ها، مگا اینفلوئنسر هم به اسم سایمون سینک، اومد یه تئوری رو طرح کرد به اسم اینفینیت گیم، بازی نامحدود. اونم دقیقا میگه ما توی شرایطی کلن بشر زندگی کرده، رشد پیدا کرده که توی رقابت همیشه رقابت محدود میدیده. اینکه تو بری سمت اینکه من ببرم بقیه ببازن، اون یه نفر ببازه من برنده باشم، میاد اینو طرح میکنه که تو میتونی بازی ها رو اصلا یه بازی دیگه کنی، همین بازی که تو انجام دادی و داری میدی ببری سمت اینکه بازی نامحدود کنی، کاری کنی به قول تو کل اون حوزه، کل اون زمین بازی رشد پیدا کنه. تو انقدر جربازشو داری، تخمشو داری که سهم خودت ازش میکشی بیرون دیگه نگرانی نداری. آره دقیقاً همینه، بیشتر همون باور است. حالا اینکه اون باور از کجا میاد اون خودش یه بازیه، اون مثلا باید بشکافیش. خب بشکافش. از توانایی‌های کوچیکیه که تو مسیر به دست میاری. آدما خیلی این جمله رو شنیدن که موفقیت راه میانبر نداره، ولی شاید خیلی هاشون نمیفهمن این جمله یعنی چی.
اگر بخوام مثلا یه ذره معنیش بکنم اینه که تو مسیر اگر توانایی‌های مختلف رو به دست نیاری، شاید خیلی کوچیکن یه سریاشون، اگر اونا رو به دست نیاری که بجز تو مسیر بودن هم به دست نمیاد، تو نمیتونی به اون چیزی که میخوای برسی، به اون باوری که باید داشته باشی که بعد بر اساس اون باوره به موفقیت برسی. واسه همین آدما فکر میکنن که اوکی مثلا یه حرکتی بزنم و سری بگیرم و میرسه به اون موفق، مثلا پولم در میاره، اون تعریفی که از موفقیت که داره رو هم بهش میرسه. بعد ولی اون توانایی رو چون نداره، به راحتی خودش رو میتونه نابود کنه و مثلا میگه خب اوکی الان که این هست و فلانو دیگه میزنم فلان کارو میکنم و خودش رو نابود میکنه. در حالی که من اگر قرار بود رقابت بکنم و بیام تاپ وایسم و بقیه رو خراب بکنم، اصلا این حوزه به فنا میرفت و من خودم رو نابود میکردم. حالا من تو این مسیر اومدم دیدم که آقا مثلا تو موقعی میتونی کاسبی بکنی که یه کاسب بغلت باشه، بعد علاوه بر این که باهاش رقابت میکنی، باهاش بتونی رفاقت هم بکنی، همدیگه رو خراب نکنید، مثلا بازی رو خراب نکنید، بازار رو خراب نکنید و اینا همش تو مسیر انقدر اومده تا من رسیدم به اون باوری که به خودم دارم. ادعا ندارم و نمیخوام مثلا گندم اینجا بیام، ولی میگم اوکی من به این باور از خودم رسیدم، هر موقعی اراده بکنم میتونم اون چیزی که دوست دارم رو در بیارم از کار. اوکی تمام. حالا میام با بقیه کار میکنم، با بقیه رقابت میکنم، میزنم میپاچونم، میزنم میسازم، از این بازی‌ها شکل میگیره. تو تعریفت از موفقیت چیه؟ من هیچ تعریفی ندارم، اتفاقا چند وقته بهش فکر کردم، نمیدونم موفقیت الان چیه. خودت رو موفق میدونی؟ چون نمیدونم موفقیت چیه. نه الان خودتو چی میدونی؟ حال دارم میکنم با زندگی. یعنی تو اون لحظه بودنه، یعنی اون ذهنیت مثلا. آره دیگه حاجی، زندگی آخه همینه. یعنی تو مثلا میشینی پای صحبت آدم مثلا 70 ساله 80 ساله، مثلا چیزی نیستش که همون اروین یالوم که مکتب روانشناسی اگزیستانسیال رو آورده، یه دونه مصاحبه یکی داشت تعریفی همین فرزین رنجبر تو پادکست رواق میگفت که یکی از دوستای من رفته بود به 1000 تا مصیبت، یه جلسه نشسته بود پیش این آدم هم 80 سالشه و فوق العاده آدم خفنیه، نشسته ازش پرسیده بزرگترین دستاورد شما تو زندگی چیه؟ توقعی که داشته این بوده که بگه آقا مثلا این کتاب فلانم. گفته این نوامو نگاه کن. نه بالا. مثلا خیلی جالبه، زندگی جریان داره توش. اون آدم به اون خفنی تو 80 سالگی، کدوم آدمی مثلا تو 80 سالگی جایگاه اروین یالوم میتونه داشته باشه بعد نیاد مثلا بگه که بله من پدر مکتب اگزیستانسیالم، اون کتابایی که دارم، این همه پیرو دارم، این همه کار کردم، این همه شاگرد دارم. حاجی گفته اون نوامو نگاه کن چقدر بالن. این دست زندگی من همینه. یه بیسیک ترین جواب ممکنی که و اگر تو بتونی به این قضیه برسی واقعا زندگی کردی دیگه. حالا مثلا من موفقیتم مثلا پشت بنز نشستنه، اگر موفقیت تعریفت برای موفقیت اینه من پشت بنزم نشستم، ولی خب اوکی چی شد؟ یعنی بنزم مثلا بعد 2 هفته برای آدم تکراری میشه دیگه. مثلا تو نشستی اوکی، مثلا بوگاتی بشینی پشتش اوکی. پول که به نظر من موفقیت نیست. پول یه وسیله‌ایه که بتونی تو رفاه زندگی کنی و به نظر من نمیدونم، هنوز به تعریفی از موفقیت نرسیدم. اگه توی یه دنیای خیالی باشیم، یه قول چراغ جادویی روبرود نشسته باشه، چه آرزویی مثلا داری که بگی اگه اونو الان داشته باشم حالم بهتر میشه؟ حاجی اونم ندارم، به خدا اونم ندارم. مثلا نمیدونم چه آرزویی میتونم داشته، اصلا چی باید بخوای. میدونی داستان چیه؟ من خب به واسطه رسانه‌ای که دارم آدمای گنده زیادی هستن که دوست دارن با هم ارتباط بگیرن، چون من رسانه دارم. آدمایی که کاسبن، نمیدونم وارد کنندن، تولید کنندن، و با اینا بعضن بر خوردم. آدمای سوپر پولدار خفن رو هم دیدم. حاجی اون آدمه هم دغدغه پولو داره. یعنی اونی که چند صد میلیارد هم داره، اون مثلا اون کسی که 1000 میلیارد پول داره اگر موجودیش بشه 900 میلیارد اعصابش خورده. و من میگم آقا من که مثلا موجودیم 100 میلیون تومانه میشه 90 میلیون تومان اعصابم خورده، اون توی یه ذره اسکیل بزرگتر داره اینو تجربه میکنه. خب این دغدغه اگر اصلا وجود نداشته باشه اصلا پول بی معنی میشه. تو مثلا باید یه تعریفی که از پول داری و باید بفهمیش که آقا این پول اصلا چالشش اینه که تو هر چقدر درش میاری بازم یه سری سقفا رو میبره بالاتر، ولی مدلش همونه.
و من میگم اوکی، حالا مثلا من الان دارم چالنجم با مثلا بازی کردن با 100 میلیون، این میشه مثلا 1 میلیارد، میشه 100 میلیارد، میشه 1000 میلیارد. و چالنج پوله حاجی، تو داریش همیشه. پس برای من هیچ موقع موفقیت مثلا پوله نیست، چون میدونم که اوکی بعد از یه مدتی باز دوباره چالنج و داستان و بازی اون عدده هست، ولی تو اسکیل بزرگتر که چه بسا استرسش هم بیشتره. من میدونم تو اون مقطعم قراره یه مدتی بی پول بشم، الانم بی پولم، بعد که کار میکنم پول در میاد، بعد اوکی ام، بعد دوباره خرجش میکنم بی پول میشم. این چرخه اوکی دیگه، تو هر اسکیلی باشه به نظر من این هست. خب وقتی این هست من پس استرس و دغدغه‌شو ندارم، پس آرزو نمیکنم که پولدار بشم، به قول چراغ جادو بگم آقا مثلا 20 میلیون دلار به من بده، چون دیگه زندگی بی معنی میشه دیگه. اوکی مثلا من با 20 میلیون دلار هر چی میخوام میخرم، بعد دیگه برای چی کار کنم؟ چی کار میخوام بکنم؟ و هدف گذاری اگر داشته باشی، اگر از جنس مالی نیست، چه هدف گذاریه؟ حاجی از زندگی لذت ببرم. همون حرف لذته که گفتی. خیلی سخته ولی من دوست دارم که به اون جایگاه برسم که از وجود خودم لذت ببرم. از وجود خودت لذت ببری، یعنی حتی یه لول عمیق‌تره، از زندگی هم لذت نبری، از وجودم، اینکه وجود دارم لذت ببرم. این اگزیستانسیال دقیقاً همینو میگه دیگه. میگه تو اگر بفهمی که با ارزش ترین دارایی تو وجود خودته، وقتی یه درخت میبینی حال میکنی که داری اینو میبینی و تو وجود داری که داری اینو میبینی، چقدر خفنه این. وقتی مثلا یه کباب داری میزنی، یه کوبیده نشستی داری میخوری، با نهایت لذت اینو میخوری که من وجود دارم که میتونم این طعم رو بچشم. و به نظر من اگر هر کسی بتونه به این بازی برسه، برد کرده، زندگیشو برده. یعنی بزرگترین داراییت رو زنده بودنت میدونی؟ وجود آدمه 100%. چون من به این اعتقاد دارم که بعد از مرگ دیگه هیچ چیزی وجود نداره. و چی؟ و الان پس چی با ارزش ترین چیزی که تو داری؟ وجودت. چون بعد مرگ دیگه نیست، دیگه تمومی، سیاهه، هم هیچ پوچ. چجوری به این وجود لذت‌های بیشتری رو داری میدی؟ همین که همه اینا رو بنداز دور، فکر کن اصلا نداریشون دیگه. اون موقع حال میده، بازم میرم یه جای دیگه، مثلا یه کار دیگه میکنم، پول رو در میارم که زنده بمونم، ولی لذت میبرم از زندگی. اونم خودش یه مسیره دیگه. ببین همون اگزیستانسیال میگه تو موقعی که به دنیا میای، آدمو فکر میکنن موقعی که به دنیا میان نمودار زندگیشون یه چیزیه که اینجوری از بچگی میره بالا، بعد اینجوری میاد پایین، از مثلا 30 40 50 سالگی تو دیگه افول میکنی، در حالی که نمودار زندگی خط صافه و تو از وجودت باید لذت، از همون لحظه‌ای که به دنیا اومدی وجودت یک چیزه تا 80 سالگی تو وجودت یک چیزه، باید بفهمیش و ازش لذت ببری. اینو من هنوز خودم نرسیدم به اونجا، یعنی بعضی موقع خودمو میوازم، مثلا به چخ میرم، ولی اگر بتونی، یعنی آدما اگر بتونن به اونجا برسن، به نظرم خفن ترین چیزیه که میتونن کسب بکنن، که از وجودشون لذت ببرن. من آرزوم اینه که سالم بمونم همیشه، ولی خب اون در حد آرزو نیست، باید تغذیه‌ام درست باشه، باید ورزش بکنم. اون دیگه آرزو نیست، اون رول قانونه. خیلی جالب شد. بریم سمت جمع‌بندی. بریم دادا. تو کلاً آدمی هستی که تو شب ذهنت فعالتر میشه، به قول معروف کوزی کورنرت اون موقع است، به خاطر اینکه شناخته شده ای، ارتباطات زیاد داری، نوتیفیکیشن های زیاد برات میاد، تماس های زیاد داری. اون تایمیه که با خودت میتونی خلوت کنی. برای همین عمده فعالیت های خلاقه و تک نفرات نصف شباست، انرژیت هم بالاترین حالت ممکن خودش میره، چون جنست از این جنسه که شروع میکنی با دستاوردهای کوچیک دوپامین برای خودت ایجاد میکنی تا بتونی سطح انرژی فیزیکی و روانیت رو هی بالاتر ببری و ببری یک جایی که تا قبل اون تجربه نکردی، بتونی خروجی داشته باشی. از طرفی چون سالها عادت کردی که تک نفره همه چیز رو پیش ببری، این مدل تنهایی و خلوتم باعث شده یک مقدار استایل خودت رو توی ساختن کارها، پیش بردن پروژه ها پیدا کنی که اگر داری میری سمت این که با آدم ها هم کار تیمی بکنی، خروجیه از جنس خودت باشه، مدل کار کردنه از جنس خودت باشه.
برای مثال اومدی پرونده لیگ رو باز کردی، تعریف کردی که چون 6-7 ماه هیچ فعالیتی نداشتی و الگوریتم دیگه تو رو نمیشناخت، دیگه نمیتونستی با مخاطبینی که ساختی کار رو پیش ببری، یک تیم کوچیکی رو تشکیل دادی، آدم‌هایی که میشناختیشون، باشون کار کرده بودی، ذهنت رو میشناختن و مدل کاری خودت رو با اونا پیش بردی. شبا میشستید دور هم، شام سفارش میدادید، ایده پردازی میکردید، فردا میرفتید تولیدش میکردید، شب دوباره منتشر میکردید. از طرفی به خاطر اینکه آدم پر انرژی و اکتیوی هستی، اون فضای برم پیش تولید مفصل داشته باشم، زمان زیادی و مثلا برای یه کار گذاشته باشم، رود جواب نمیده. برای همین به این فرمول رسیدی که باید سرعت رو بیاری تو دل کارت، همینطوری تو رو هل بده، چون خود اون سرعته داره باز دوباره انرژی بیشتری رو توی تو تولید میکنه. از این بخشت که یک مقدار رد شدیم، اومدیم عمیق‌تر شدیم. در مورد این گپ زدیم که اوکی، یه آدمی که 7 سال پیش یه تعداد محدودی اطرافیانش، خانواده، دوستایی که داشته میشناخته، الان میلیون ها نفر میشناسنش. چه اتفاقی داره تجربه میکنه؟ چه چیزی رو به دست آورده؟ متوجه شدیم تو قدم اول، جدا از اون لذتایی که میرن بیرون منو میشناسن، میان میگن دمت گرم، ما دنبالت میکنیم، میخواستم مثلا گوشی بگیرم، انقدر به تو اعتماد داشتم، اینا رو میذاریم کنار، باعث شده که نتونی تمرکز داشته باشی. ذهنت رو ذهن فراری کرده، وابستت کرده به دیوایسی که داری که دائم چک کنی، چون بخشی از کارت بوده و حالا اون جدا از کار بخشی از زندگی تو شده. در حدی که میتونیم اسمت رو بذاریم یه آدم ورکوهولیک، در حدی که اگر 10 روز داری میری مثلا سفر برای تفریح، از یه تایمی به بعد نمیتونی بیشتر ادامش بدی، چون دوست داری برگردی به اون فضای پرسرعت خلق کردنه. خب برای من سوال این بود که برای چه چیزی، چه مسیری؟ متوجه شدم توی 5 تا حوزه، 4-5 تا حوزه تو داری انرژی میگیری برای اینکه این کاره رو ادامه بدی. یکی اون تاثیرگذاریه که داری، احساس اثر مثبت گذاشتنه. 2 اینکه اون فیدبک ها و اون جایزه گرفتن ها. 3 اینکه کلن دغدغه اینو داری که رشد و آگاهیه رو ببری بالاتر. و 4 اینکه دوست داری زمین بازی رو هم رشد بدی، ببری سمت اینکه 4 تا استپ بالاتر بره. در مورد این صحبت کردیم که خب تو مدلت چه مدلی بوده، چون الان بالاترین حد چه میدونم شناخت و تاثیرگذاری رو داری، دیگه چه چیزی داره هولت میده؟ آیا ترس خاصی داره تو رو میبره سمت اینکه اینطوری ادامه بدی، اینطوری پیش بری؟ دنبال هدف خاصی، دنبال عدد ارقام خاصی، دنبال مثلا شهرت بین المللی که اینها داره تو رو هول میده؟ دیدم نه، تو از یک جایی به بعد با فلسفه هستیگرایی آشنایی پیدا کردی و ذهنیتت رفته سمت این که آقا من یه تایم محدود روی این کره خاکی زنده هستم، وجود دارم، حالا این موجودیت خودم رو باید به بهترین نحو ممکن تجربه کنم، زیست کنم. آدمی شدی که دنبال لذت بردن از زندگی هستی، دنبال اینی که بتونی کیفیت زندگیت رو هم نه تنها توی بخش مالی و اقتصادی که لحاظ کیفی هم رشد بدی. یه مثال جالبی زدی، گفتی فلان آدم با فلان دستاوردها و شناخته شدن و سن و سال، وقتی که در مورد مهمترین آثار زندگیش ازش صحبت کردن، سوال کردن، اگرشه گفته کل زندگی من این دیدن این نوه و نتیجه هایی که دارم میبینم، همین مرا بس. تو هم به نظر میرسه که خود زندگیه موتورت شده برای اینکه پیش بری، برای اینکه ادامش بدی. تو این مسیر کاری، زندگی،
آدمی هستی که جستجوگری، نگاه میکنی، دنبال میکنی. اگر میخوای خروجی داشته باشی، دوست داری خروجی های دیگر هم ببینی. از اونور یه نیم نگاهی هم داری به اینکه ببینی ترندا چیه، خروجی ها اگر اونا رو پروداکتد بگیریم در سطح اونها باشه، حتی بهتر باشه، حتی بری یه لول بازی رو عوض کنی. ولی یک نکته جالبی تو گفتمون بود، این بود که خود اون هم میتونه ترسناک باشه، میتونه آزاردهنده باشه. چون نگاه کردن به ترندهای روز، به چیزایی که روی آدم‌ها جواب میده، درگیر شدن با اون اعداد و ارقام، باعث میشه تو فقط بیفتی توی یه رقابتی که فقط داره بهت بار روانی اضافه میکنه، داره فشار اضطراب و استرس و فشارهای دیگر رو میده. برای همین خودت از یک جایی به بعد باز دوباره اون رو هم حتی کنار گذاشتی، گفتی من فقط دارم کارمو انجام میدم، حالا کارمو میخوام به بهترین و درست‌ترین شکل ممکن انجام بدم، دیگه درگیر اون اعداد و ارقام نمیشه. ازت سوال پرسیدم که بدترین تبعاتی که این سبک زندگی و کار کردن و دیده شدن برات داشته چی بوده؟ متوجه شدم تأثیری که آدم‌ها میذارن رود، اون آدم‌هایی که حتی ناخودآگاه، حتی شاید آگاهانه به عمد برای اذیت کردنت، مثلا اون یه بخش ماجراه که میتونیم بگیم سنگین ترین بخشه. با اینکه 7 ساله به قول خودت داری کار میکنی، هنوز اون کامنت های منفی، اون فوش دادن ها داره انرژیت رو میگیره. چیزی مونده به نظرت بخوای مرورش کنی؟ آره عزیزم، این چیزایی که تو گفتی احساس میکنم که خیلی آدم خفنی هستم من، در حالی که اینجوری نیست. طبیعتاً من اگر مثلا از 1 تا 10 بخوام به خودم نمره بدم بیشتر از 2-3 نمیشه. این چیزایی که تو گفتی خیلی مرتب و ترتمیز بود. طبیعتاً منم یه سری چرک و کثافت تو وجودم و زندگیم وجود داره که تو پادکست ها معمولا راجبش صحبت نمیشه. یه سری مشکلات رفتاری دارم و دوست داری در موردشون الان صحبت نه کنی؟ چون یا داشتم میگفتم فکر کردم ببینم مثلا چه مثالی بزنم. ولی اوکی، مثلا من دوست دارم که اون چیزایی که الان تو جمع‌بندی کردی رو به بهترین شکل ممکن انجام بدم، ولی خیلی از جاها میلنگم، مثلا نمیتونم. خیلی جاها قصه میخورم، ناراحتم، خیلی جاها انگیزه‌مو از دست میدم. و نکته‌ای که وجود داره اینه که کسایی که دارن حالا این پادکست رو گوش میدن اینو بدونن که کل زندگی بازی و قاعدش اینه که تو میری بالا میای پایین، میری بالا میای پایین و قرار نیستش که مثلا همه چیز گل و بلبل و ترتمیز و مرتب باشه و من مثلا یه زندگی دارم که دارم ازش لذت میبرم و تک تک لحظه‌ام خیلی جذاب و خوبه. فقط خواستم اینو اد کنم که کاملا زندگی منم مثل یه سینوسه، مثل زندگی همه. یه مقاطعی میرم بالا و حال میکنم، یه مقاطعی میام پایین و انگیزه‌ای ندارم حتی واسه ادامه دادن خود زندگی. یعنی بعضی موقع میگم که چی، مثلا الان چیه این، مثلا این چه زندگیه من دارم مثلا. یعنی این چیزا هم پیش میاد. دوست دارم که اون چیزایی که تو جمع‌بندی کردی باشم و هدفم اینه، ولی اینکه چجوری میتونم پیادهش بکنم و چجوری از پسش برمیام خودش یه ماجراست. الان این صحبت کردی، من یه سوالی برام ایجاد شد. احساس تنهایی میکنی؟ بسیار زیاد. چرا؟ و لذت میبرم ازش. از تنهایی لذت میبری؟ چه کار کنی تنهایی پر میشه؟ اصلا قرار تنهایی پر بشه؟ اصلا ببین تو همون فلسفه اگزیستانسیال 4 تا ترس وجود داره که آدما درگیرشن. اصلیش ترس از مرگه. اینکه آدما نمیتونن بپذیرن بعد از این دنیا هیچ چیزی وجود نداره. به خاطر همین نمیتونن اگزیستانسیال زندگی کنن و از وجودشون لذت ببرن. یکی دیگه از ترسا ترس از تنهاییه. ترس از تنهایی هم من تقریبا تو خودم کشتمش، چون آدم در هر صورت تنها میمیره و من سعی کردم که ترس از مرگ و ترس از تنهایی رو بکشمش. سخته، خیلی سخته. ترس از پوچی هم هست، ترس از آزادی هم هست. این 4 تا ترسه و من اوکی ام با تنهایی و ردیفم باش. یعنی این که میگی احساس تنهایی میکنی، میگم آره و حال میکنم باش. رفیق و اینا خیلی زیاد دارم، اگه بخوام اشغال بکنم هستن، ولی در نهایت که نگاه میکنم میبینم حاجی
هیچکی منو انگار نمیفهم، اصلا انگار مهم نیست کسی براش من چی کار میکنم چی کار نمیکنم. و طبیعی هم هست چون همه آدما خوششون براشون مهمه و من اوکی ام. من همیشه بحث اینطوری که میشه میگم، من خودم هم مثال میزنم، همیشه میگم من بچگی همیشه حس ایلین بودن داشتم، چون احساس میکردم آدما من اونجوری که خودم میفهمن نمیفهمن، کارهایی که دوست دارم و اونجوری که من دارم اشتیاق نسبت بهشون نشون میدم نمیتونن اشتیاق نشون بدن. هیچ موقع این اتفاق نمیافته. ببین من بعضی موقع ترس از تنهایی، بعضی موقع یه جوری میخوام فرار کنم از تنهایی، یعنی مثلا یهو رفیقام میرن، یکیشون میره برمیگرده ایران، یکیشون نیست، بعد من تنها میشم، بعد میگم وای یکی باید میبود، الان باید یکی باشه، من نمیتونم. ولی در نهایت بازیش همینه که هیچ کسی زندگی تو براش مهم نیست، حتی نزدیکترین آدما. همه آدما اگر دارن با تو وقت میگذرونن به خاطر وجود خودشونه و اینو اگر بتونی درک بکنی کارت میشه دیگه. من از 10 سالگی به این قضیه رسیدم که چه اتفاقی 10 سالگی افتاد؟ خیلی بازش نمی‌کنم ولی از 10 سالگی به این بازی رسیدم که دادا برو درست همینه زندگی، قرار نیست جای قشنگی باشه. چون من 8 سالگی مادر بزرگم از دست دادم و تا قبلش اصلا مرگ برام معنا نداشت، اصلا نمیدونستم چیه. حالا یه مثال خنده‌دارم هست، یه بنده خدایی فوت کرده بود، بعد من گیر داده بودم فلانی برای چی مرده، توی عالم 3-4 سالگی گفته بودن نفس کشیدن یادش رفت مرد، باورت شاید نشه مثلا تا 7-8 سالگی همش استرس می‌داشی نفس کشیدن یادت بره. من فکر می‌کنم آدمایی که میمیرن نفس کشیدن یادشون میره میمیرن. و بعد که این اتفاق افتاد منم دقیقاً یه قفلی تو ذهنم باز شد، انگار که قرار نیست بابا مامانم هم باشن و این مادر بزرگی که 3-4 سال آخر عمرش مریض بود با مادر زندگی میکنه افتاد مرد، تموم شد دیگه نیست. آره همه آدما یه سری چیزا تو بچگیشون، تو یه سری مکافات و یه سری سختی‌ها داشتن از بچگی. منم تجربه نزدیک به مرگ داشتم و اتفاقاتی که میافتاد تو بچگی که مثلا تا 5-6-7-10 سال پیش فکر می‌کردم که من از همه بدتر بوده زندگیم، ولی بعدم فهمیدم که پای داستان هر کسی بشینی یه سری چیزا رو چشیده که اندازه تو شاید بیشتر کمتر. به نظر من که همه یکسان رنج کشیدن از زندگی. چرا؟ چون میزان رنج با میزان مغز آداپته میشه دیگه، یعنی تو هر چقدر توانایی داشته باشی همونقدر رنج رو میکشی و تو به نظر من همه آدما اندازه تواناییشون که ماکسیموم خودشونه رنج و سختی داشتن. پس اگر میشینه میگه من از همه بیشتر رنج کشیدم کاملا داره درست میگه، چون اندازه خودش کشیده. و منم تو این بازی بودم دیگه، منم بچگی این داستانو داشتم، از 10-11 سالگی کامل آنبورد شدم که آقا زندگی همینه داده. و به خاطر همین مثلا سعی کردم که شیرینش بکنم، رفتم تو رقابت‌های مختلف، کلکل‌های مختلف، مثلا لذت‌های مختلف. رنجی هم بوده که بهت لذت داده باشه؟ نه رنج اصلا لذت نداره داداش. سوال آخر رو ازت بپرسم، دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ تقدیم که من خودم الان 30 سالمه، اون موقع که 20-21-2 سالم بود خیلی گنگ بود زندگی برام. فکر میکردم که دارم چی کار میکنم، این چیه، کجا مسیر چیه، چرا پول ندارم، چرا نمیدونم میخوام چی کار کنم. و الان که فکر میکنم 10 برابر سخت‌تر شده با این وضعیتی که اقتصاد کشور داره و تقدیم میکنم به آدمایی که دارن تلاش میکنن که گلیم خودشون رو عذاب بکشن، دارن تلاش میکنن که تو مسیر قرار بگیرن و رشد کنن. و من خب چون قالب کامیونیتی که دارم جنریشن زیه و آدمای مثلا تینیجایین که دارن جوون میشن، دارن تو مسیر کار قرار میگیرن و نیاز به مثلا یه چیزی دارن، خیلی ادای چی میگن، حس میکنم که خیلی بهشون مدیونم چون اونا منو گنده کردن و دوست دارم که تا جایی که میشه بهشون حداقل اندازه خودم یه سری هینتایی بدم که تو مسیر قرار بگیرم و اونجوری که دوست دارن زندگی کنن. آره سالم باشی ان شاء الله. دمت هم گرم. نوکرت. مرسی به کوزی کورنر اومدی. دم شما گرم. خیلی جذاب. همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم دارن براش زحمت میکشن.
ازتون یه خواسته بیشتر ندارم. چون ما هدفمون اینه که تبدیل بشیم به یه پادکست بین‌المللی و فرصت این رو داشته باشی تا با یکی مثل مارکوس براونلی که ما به ازای غیر ایرانی مهدی هست بشینیم توی کوزی کورنر صحبت کنیم. ازتون میخوام چنل‌های مختلف ما رو فالو کنید، سابسکرایب کنید. هر چقدر کامیونیتی ما بزرگتر بشه، قدرت رسانه‌ای ما بیشتر میشه و این فرصت و امکان برامون پیش میاد تا بتونیم چهره‌های بین‌المللی رو هم به کوزی کورنر بیاریم. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.